سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم حال همگیتون خوب و خوش باشه و منتظر باشید تا ادامه بدیم کارمون رو. ما یواش یواش میخوایم به بافت نزدیک بشیم. از رج شمار صحبت کردیم، از نخ چله صحبت کردیم، از پود ضخیم صحبت کردیم و گفتیم که پایه و اساس هر بافت قالی چله کشیشه. خب ما با نخ چله کشی چله کشیدیم، ولی یه نکته ظریفی این وسط هست که باید من سهم خودم به شما تذکر بدم که بعداً دچار مشکل نشیم. میدونیم که یکی از عوامل و اساسی که باعث بالا زدگی و پایین زدگی فرش میشه و یکی از عیوب متداول فرش هست این هست که شما نتونین نخ چله مناسب با رج شمار، نخ پود ضخیم مناسب با اون رج شمار و حتی این نخی که به عنوان بافت به کار میبرید، اگر اینا همه با هم هماهنگ نباشن کار شما دچار بالا زدگی یا پایین زدگی احتمالاً خواهد شد. اگر شما چنانچه از فروشگاهایی که پک قالیبافی میفروشن و نخ و نقشه همه چیه با همه از اونها خرید کنید، اونها به تناسب کار به شما عرضه میکنن. ولی اگر چنانچه بخواید که خودتون انتخاب کنید از بین نخها و به سلیقه خودتون و به طرح و نقشه خودتون کار کنید، اینو باید در نظر داشته باشید که یه ارتباطی بین شماره نخها و رج شمارها وجود داره. شما ملاحظه کنید که ما نخ چله، این الان نخ چله است، نمونهشه، اینا پود ضخیمه. خوب اینا هر دوتا از جنس پنبه هستن، ولی نخ چله ابریشم هم داریم، نخ چله پشمی هم داریم که پشمی ها بیشتر برای گلیم بافی و گلیم فرش و به اصطلاح گبه و اینا به کار برده میشه و اینها برای کارهای معمول تر هستش، از جنس پنبه هستش و به شکل کلاف هستش. شما وقتی که اینطوری تحویل میگیرید، عموما اینطوری تحویل میگیرید و نگاه کنید که همه حالت پیچ و تاب داره. علتش رو الان خدمتتون میگم. شما وقتی که یه نخ چله رو و یا پود ضخیم رو ابتداش رو باز میکنید، یه مقدار که سرش رو از هم باز کنید، شما ملاحظه میکنید که اینا هر کدوم از تارهای ظریفتری تشکیل شدن و این نخ چله همینطور تابیده شده تا تبدیل به این شماره از نخ شده. وقتی میگن نخ چله 9 لا یعنی 9 تا لای ظریف داره و یا پود ضخیم وقتی میگن 12 لا یعنی 12 تا لای ظریفتر با خودش داره که به این ضخامت یا این ضخامت در اومده. و این رو هم بدونید که نخ چله ضریبی از 3 هستش، مثلا 9 12 و 15 18 شماره شونه و نخ پود ضخیم ضریبی از 2 هست، 10 12 14 و تا 24 ما داریم. پس باید یه ارتباطی رو ما با این نخ چله ها و رج شمار بدونیم، تا حدودی بدونید و بعد در عمل و تجربه خودتون براتون مسجل میشه که چه نخی مناسب هست. وقتی که شما رج شمار فرشتون بالا میره، نخ چله هاتون ظریفتر میشه، پود ضخیم هاتون هم ظریفتر میشه. مثلا برای رج شمار 50 نخ چله 9 به کار برده میشه و پود ضخیم 10 و نخ برای رج شمار 40 وقتی که شما میخواید به کار ببرید، پود ضخیمتون میشه 12 و نخ چلتون بین 12 تا 15. ولی وقتی که رج شمار میره روی 30، نخ چلتون 15 تا 18
و پود ضخیمتون 16 تا 18 و همینطور وقتی که رد شمارتون کم میشه نخ چلتون شمارش بالا میره. مثلا در رد شمار 20 نخ چلتون شمارش میشه 18 و پود ضخیمتون مناسب باشه 24. و حتی شما نگاه کنید در مورد نخهای مختلفی که در فروشگاه ها وجود دارند و ضخامت های متفاوتی دارند. اگر نخ شما از جنس های دیگه‌ای باشه که شما بتونید اونها رو رشته‌ای باشن و شما بتونید به رشته های مختلف ببینید، ممکنه بعضی از مواقع شما مجبور بشید 2 تا از اون 3 تا رشته رو به کار ببرید به خاطر اینکه کارتون بالا زده نشه و قشنگ بشینه تو کارتون. یا مثلا نخهای مرینوس در هر 1 مترش میتونه ظرافت ها و ضخامت های مختلفی داشته باشه. اینجا شما خیلی باید دقت بیشتری بکنید. در عین اینکه زیبایی کار خیلی زیادتره، از اون طرف چالش های خودش رو هم داره، چالش های شیرین. خب در ادامه صحبت هامون در مورد نخ چله و رد شمار بهتره این رو همیشه تو ذهنتون داشته باشید. وقتی که نخ چلمون مثلا شماره 9 بیشتر برای انواع اکسسوری ها و تابلو فرش های ظریف با ریزبافت و نخهای مرینوس توش کار میره، نخهای آکریلیک توش کار میره، کارهای ظریفی هستن. ولی وقتی که شماره نخ چلمون بالا میره مثلا میشه 15 لا، برای نخهایی هستش که قراره روی زمین پهن بشن و یه مقدار ضخیم‌تر هستش. و نخ چله‌ای که شمارش بالای 18 میشه، خود 18 و بالای اون انواع گلیم فرش ها و پادری هایی که زیر پا میرن برای اونها کاربرد داره، برای نخهای خیلی ضخیم‌تر کاربرد داره. اما اصلا جای نگرانی نیست، ما قراره با هم همراه باشیم. هر جایی مشکلی پیدا شد برای من بنویسید، از من بپرسید تو کامنت ها و من چنانچه بتونم جواب بدم به سوالاتتون حتما جواب میدم. مشتاقم که بدونم که شما چقدر تلاش میکنید و تا الان کجای کار هستید و اگر مشکلی هست حتما از من بپرسید. اگر ندونم هم از اساتیدم میپرسم و جوابشو برای شما میگم. یا اگر به ویدیوهای قبلی من گوش بدید و ببینید، اگر سوالی اونجا داشتید، اگر کاستی بود در ویدیو، من دوباره براتون اون یه تیکه رو ضبط کنم براتون بذارم تا هیچ مشکلی براتون پیش نیاد. مطمئنم همتون خوب پیش میرید، مشکلی نیست. ضمن اینکه لایک و سابسکرایب شما باعث میشه که شما کانال خودتون رو، کانال مورد علاقه خودتون رو، کانالی که مربوط به هنر سرزمینتونه، اون رو گسترش میدید و باعث پیشرفتش میشید. از اینکه شما رو با خودم همراه میبینم بسیار خوشحالم و براتون آرزوی سلامتی دارم. متشکرم از همگی شما.